گنج شایگان. آهای ناز من، نیاز من، هدیه 7 فلک نماز من. اینک در این نیمه شب تو را دیوانوار می گردم، تو را در دشت، تو را در کوه و در کهسار می گردم. مهتاب می خندد و ریگ ها زیر پایم بیدار می شوند. من نام تو را، یاد تو را گاه رفتن، لحظه های ناله و فریاد تو را روی صحایف مه خط به خط تکرار می گردم. و مهتاب را که از من می گریزد پدرود می گویم. به نام خدا و با سلام گرم و صمیمانه حضور علاقمندان و شنوندگان نهایت عزیز گنج شایگان، برای دقایقی از طریق امواج رادیو آشنا برنامه گنج شایگان با شما خواهیم بود. شنوندگان ارجمند، قطعه زیبایی را که در آغاز برنامه شنیدین اثر است از سخن پرداز زیبا کلام و مهمان برنامه امشب ما آقای کمال الدین مستان. در یک خانواده متدین به دنیا آمدند. دوره‌های ابتدایی، متوسطه و لیسه را در چرخ ولایت لوگر به پایان رسانده و از فاکولته زبان و ادبیات پوهنتون کابل فارغ شدند. خب حال با امی اندازه اکتفا می‌کنیم تا بیشتر از زبان خودشان در مورد کارها و آثارشان بشنویم. آقای مستان سلام، سپاسگزار هستیم از حضورتان، خوش آمدین. ما بخصوص از سلام خدا حضور شما بانوی گرانقدر و شنوندگان محترم رادیو آشنا صدای آمریکا و همچنین به همکارای تکنیکی شما که می لحظه برنامه ما شما را کاور میکنه تقدیم میکنم. بعد از او افاده بکنم که ما کارمند وزارت اطلاعات و فرهنگ بودم در ریاست نشرات. بله. وظیفه من نوشتن داستان، شعر و ادبیات بود. بله. و مدت در رادیو جهانی BBC در درامه خانم زندگی نو به حیث به اصطلاح نویسنده کار میکردم. فعلا به حیث امور برنامه‌های ادبی رادیو و تلویزیون دولتی افغانستان کار میکنم دیگه. بله، بسیار عالی. خب به شما ماشاءالله عالم از تجارب در عرصه ژورنالیسم دارین و از شما ده ها مقاله و ترجمه هم در رسانه‌های مختلف به نشر رسیده. اگر شما در قسمت پژوهش ها و ترجمه هایتان کمی صحبت کنین، ترجمه هایتان از کدام زبان به کدام زبان بوده و در چی مواردی بوده؟ بسیار عالی. ما در حدود به اصطلاح به توان خود بنابر امکانات شرایط و اوضاع اقتصادی و زندگی اجتماعی خود یک 14 کتابگونه را نوشتم که نشر شده به زبان فارسی و پشتو. بله. و بعضی از رمان و داستان‌ها را از زبان فارسی البته به پشتو ترجمه کردیم. بسیار. و همچنین آثار تحقیقی نوشتم سر مولوی سید محمد آخوندزاده نویسنده قرن 14. بله. و سر بهایی جان صاحبزاده که یک از شاعرای بسیار ورزیده افغانستان ما بود و تقریبا هنرمندای رادیو تلویزیون اکثرا اشعار او را خواندن و کتاب نوشته کردن. و کتابای دیگه هم بوده که چاپ شده برای اطفال که 4 جلد از طریق BBC چاپ شده، باقیش وزارت اطلاعات و فرهنگ ریاست نشرات. و 2 از مجموعه‌های ما در شهر پشاور در جهان مهاجرت چاپ و نشر شدند. و ما مدت‌ها کار ما وظیفه ما فقط در بخش مطبوعات بوده، در داستان و شعر و هنر و ادبیات و بعضی از داستان‌های ما هم به نام پیراهن قناویز و دوراهی و بعضی چیزای دیگه به چاپ شده و به نشر رسیدند. البته بنابر توان خود نمودم تا حدی که توان ما رسیده با ما اندازه کار کردیم. کارهای زیاد در عرصه فرهنگ و زبان انجام دادین. آیا مجموعه از اشعار خود هم دارین؟ ما یک مجموعه ما چاپ شده و مجموعه دیگه ما هم چاپ شده که به اصطلاح شهادت برگها مانداره به زبان پشتو. بله. و همچنین اشعار فارسی ما هم زیاد به نشر رسیده. ایده از اشعار ما یعنی 4 مجموعه شعری ما چاپ شده و ایده از اشعار ما به زبان فارسی که ما روان کردیم به زبان روسی، انگلیسی
و هالندی ترجمه و نشر شده و اخیرا هم تقریبا 10 تا شعر مرا کمیته فرهنگی دنمارک خواسته که شاید به زبان دنمارکی هم ترجمه شده. امیت کارا را کردم. خب ما ادعای ازیر نمیکنم دوست عزیز و همکار ژورنالیست خود ما که ما بگم من نویسنده هستم. خدا شاید از شرم میاد که من بگم من شاعر هستم یا نویسنده هستم. اما تلاش کنیم آنچه که انسان چیزی را میفهمه باید در خدمت عمله و خود در خدمت بشر قرار بده و به خاطر ما تلاش کنیم تا حد توان خود ای که خود بوده یا بد سره بوده ناسره ایره با منتقدان میسپاریم، ایره با علاقمندای شعر هنر و ادبیات میسپاریم. این سفارش هم میکنیم. آقای مستان شما شکست نفسی میکنین واقعا در عین حالی که کار هم میکنین با عالمی از دستاورد هستین و آثار برازنده را به جامعه تقدیم کردین. شما به حیث یک شخصیت چندین بودی، به حیث شاعر و نویسنده و یک ژورنالیست، آیا میخواین که به حیث یک شاعر و نویسنده شما را مردم به خاطر خود بسپارن یا به حیث یک مطبوعاتی آگاه؟ کدام بیشتر ترجیح میتین؟ چون در اردو عرصه کارهای زیاده انجام دادین. من فکر میکنم که در کشوری که من زندگی میکنم خیلی ها دشوار است آدم به یک خط واحد حرکت بکنه. بله. مجبور است ابعاد مختلف زندگی خدا بخوانه، ببینه و از او به اصطلاح الهام بگیره. بله. اگر در عرصه شعر من میفهمم که در شعر ما مؤثریت خاص خدا داره، یک شعر ارائه میکنم و اگر میخواهیم که در اینجا داستان مؤثریت خود داره، لازم است علمی حادثه همین پدیده که اینجا رخ داده در قوال افغانستان مجموعه از حوادث است که ما خودتان میفهمیم این مسئله را در شکل داستان میارم و اگر بفهمم که اینجا کمی مسئله یا همین حادثه باید یک پدیده ژورنالیستیکی و مردم ما پیشکش شود به خاطر تنویر افکار مردم، به خاطر روشن شدن ذهن مردم ما که ما چند زندگی میکنم در او عرصه تلاش خود خواهد کردم. ما بدون به اصطلاح بینی مسئله که ما به دست خود دارم یا نویسنده ما به دست خود دارد یا همکارای کلمی ما به دست خود دارم در افغانستان زندگی میکنن و یا بیرون از کشور زندگی میکنن، حق دارم که به خاطر تنویر افکار سیاسی و اجتماعی مردم خود چیزی را باید نوشته بکنه، چیزی را باید ارائه بکنه تا مردم از او استفاده بکنه. یعنی تلاش ما در این زمینه جریان داره و هست و ما حتی در شعر خود زندگی امروزی را در تصویر کشیدم که بنا به شعر ما نشر شده که آرزوهای ما هست هنوزم به کمال تعصب تنها آرزوی منی بلکه آرزوی ملت ما رو تصویر کردم که آرزوهای ما هنوز به کمال نرسیدن. زمانی که قد میکشه، زمانی که جوان میشه با کمال تعصب و آرزوهای ما جوانمرگ میشن به اصطلاح به دست یأس ناامیدی میرسن. همین فریاد مردم ما که ما تلاش میکنم از طریق مطبوعات به گوش جهانیان برسانم. بسیار خوب، احساس عالی شما را قدر میکنیم. راز موفقیت شما در سرودن به این زیبایی والایی به هر دو زبان ملی چیست؟ اول خب ما یک دفعه افاده کنم که ما آدمی هستیم خیلی ها منزوی و گوشه‌گیر و در این انزوا و گوشه‌گیری خود جهان جدایی برای خود داریم. جهانی که در اون دنیای ما یا در دنیای شاعر که همچون ما است در هیچ صورت تعصب جای نمیدم. در هیچ صورت به اصطلاح چیزی که ذهنیت مردم ما را، طبع مردم ما را و خصوصیات مردم ما را یعنی انگیزه منفی بر مردم نمیدم. ما یک نویسنده زبان ما زبان مادری ما زبان پشتو هست. ما فارسی را تلاش کردم که یاد بگیرم و این دو زبان به حیث دو چشم در وجود ما هست و ما از این دو چشم خود راه را میبینم و تلاش میکنم که از عینت چشمهای روشن خود که تعصب در وجود نداره اندوخته های فرنگی خدا به مردم خود بودم. ما به این عقیده هستم که دوست عزیز همکار ژورنالیست جز داشتنی ما معتقد به این امر هستیم که هر کسی به هر زبان تبحر داشته باشد، صلاحیت داشته باشد، یعنی صلاحیت فرهنگی داشته باشد، باید به او بپردازد. بعضی اوقات یک الهام یا انفجار ذهنی که برای شاعر رخ میده، اگر یک زبان یاد داشته باشه شاید با اون زبان تلاش بکنه که رو به تصویر بکشه. اگر دو زبان یاد داشته باشه خب تلاش میکنه که در کدام زبان و در کدام قالب رخت خوب از این پدیده هنری به وجود میاد و دور به اون زبان نشر بکنه. واقعا زبان فارسی که بسیار دوست دارم در دوره فاکولته در محیط همونطور که محیط در تکامل شخصیت انسان بسیار رول داره، در تکامل زبان ما هم رول داشت و ما از محیط خود از فاکولته و از کتابایی که مدت‌ها را خواندیم و استفاده کردیم یاد گرفتیم.
بسیار خوب، بسیار عالی. در این لحظات می‌خوایم که تازه هایی از شما بشنویم و شعر از خود دکلمه بکنین. بعد از او میریم به سراغ آهنگی که به دلخواه شماست و بعد میپردازیم به سوالات بعدی. چطور؟ چی فکر میکنین آقای مستان؟ تشکر. زنده باشین دوست عزیز. من فکر میکنم که دکلمه یک هنر جدا هست، اما که آدم هایی که با موسیقی سر کار دارن اگر یک شعر برش دیدی ضعیف هم باشه، زمانی که با موسیقی بلند او را میخواند کیفیت بیشتر میده. بله واقعا. و شعر هم امیت اگر باید دکلماتور ورزیده که شود شاید این شعر بسیار به صدای رسا و خوبی خود بخوانه. درست است که من مدت در رادیو افغانستان و تلویزیون افغانستان اخبار میخواندم، به اصطلاح جایگاه نطقی هم میتونم که به عرضیت میخوانم شعر. امیدوارم دکلمه‌ای که شما میکنین من نمیتونم لیلا جان. خواهش میکنم. این چیزی که ما چرا در این شعر خود با هلن فریاد کشیدیم. بله. این به این خاطر ممنون شد که یکی از کاراکترهای مرکزی ایلیاد یا اودیسه هومر نام بگیرم، اما خانم انتخاب کردم برای که خانم ها قوت بیشتر دارن، زوراور هستن و همت بالا دارن. این قوتشان، این همتشان در عاطفه آنها می‌افتد، در مهربانی آنها می‌افتد، در لطف و کمک آنها می‌افتد. به این خاطر ما هلن انتخاب کردیم. آهای هلن مرا تبعید کرده ام، آهای هلن مرا تبعید کرده ام، تبعید در تروای درد و من در این درد صدای ثانیه ها را که سخت شتابانه روی تصویر زمان میلغزم، قطره قطره مینوشم. و من در این درد صدای ثانیه ها را که سخت شتابانه روی تصویر زمان میلغزم، قطره قطره مینوشم. اینجا فاصله من و مرگ را تبر میزنم. باری اگر با من شدی، باری اگر با من شدی نرم و خموش، زیر سایه عشق شبنم رهایم کن. شاید آفتاب فناب نورش را از من نگیرد. دو چیز در بزم می خارا پسندم مرا صاحب، زپا افتادن ساکی بسر غلطیدن جز گروه و کسان جز گروه شهر در میخانه نیست، جز گروه سر کنید خاک در بزم کی انجام ناره مستان شهر در میخانه
ارگردم و حسرتا القای امید و ارگردم و حسرتا تو صبح خشم رویت سایم خانم سر گرم خانم شب که در بستم مست از می نامش کردم ماه در القب در کو جوابش کردم القی ارگردم و ستا پاسبان و خشم گوید که سایم خانم شمارا در دل خمی ازمدن کنم شار گرم خانم مستن صاحب شما در مطبوعات عمر را سپری کردین. مطبوعات در افغانستان چگونه یافتین؟ تفاوت هایی که امروز نسبت به دیروز در رسانه ها مشاهده میکنید یا میشنوید و در مأموریت های مطبوعاتی تان همواره در رأس قرار داشتین و دارین، تا چه حد معیارها برای کار رسانه‌ای مد نظر گرفته میشه؟ سوال لمجان نظمی که تا حد پیچیده و حجم بسیار بزرگ دارد و به فرصت کافی در زمینه بکار خدا خلاصه استفاده می‌کنیم. بله کم فشرده در مجموع. بله بفرمایید. بله از شعر، هنر، ادبیات در کل گرفته تا پدیده‌های دیگه مطبوعاتی ژورنالیستیک دفاع. بله. از زمان 1280 یا 1200 به طرف تا 1300 و حضر به اوج بود و یک عروج بلندی داشت و شعرهای بزرگ دو وقت بودن، نویسنده‌های بزرگ دو وقت بودن. مثل استاد غلام احمد نوی که قبلا شعر مقبولشان و استاد رحیم بخش با آواز خود خواندن که جز گروه میکشان هوشیار در میخانه نیست. همه رقم استاد خلیل الله خلیلی، ابراهیم مصطفی و آقای فکری و آقای لطیف ناظمی و استاد توفیق که کمتر شرایطم شنیده یا استاد عبدالرحمن فلزوک و معاصر دوست و رفیق صمیمی و همکار بسیار نزدیک استاد نوید عزیز و ما بودند و در بخش تحقیق و رسالت استاد صلاح الدین سیدی، استاد عبدالحی حبیبی، استاد عبدالشکور رشاد، اینا در همین زمان به اصطلاح بروش از زمانی که من ذکر کردم از 1280 1250 تا 1350 یا 1350 کسایی بودن که آثار بسیار ضخیم، آثار بسیار بزرگ و آثار بسیار و در بخوری را به جامعه و به مردم خود تقدیم کردن. حتی زمانی که آدم آثار مردم رو می‌بینه، مطالعه میکنه، توانمندی زیر نداره که صرف را کافی بکنه، چیزی که بنویسن به منابع مراجعه بکنن، تحقیق بکنن و ریسرچ بکنن. بعد از تقویم 7 سال که زمان شکل دیگه به خود گرفت، باز هم ایده از دوستای بزرگ ما کار کردن، ایده از دوستای شعر نوشتن، آثار نوشته کردن، مثل جناب دکتر کبیر سیاسند و اسحاق منجا و قهار آسی و کاتب نادری و آقای گلنور بهمن و ایده دیگه، محمد کاروان و محمدی. اینا کسایی هستن که تلاش کردن که شعر نمونه که کمرنگ شود. مدت کمرنگ شده بود، اینا هم تلاش کردن که شعر دوباره به پای خود ایستاد شود. اما وقتی که آدم گذشته سالها رو میبینه، زمانه ها رو میبینه، هم در تحقیق،
هم در شعر و هم در داستان. یک سلسله کامرانگی ها به ملاحظه رسید و هنوز این مشکلات وجود داره. در که در افغانستان در گذشته سالها امکان تحقیق و ریسارچ فوق‌العاده میسر بود. هر نویسنده و هر محقق در کتابخانه میرفت آثار بسیار خود را به اساس تحقیق و ظرف‌نگری خود خلق میکرد و به مردم جامعه خود تقدیم میکرد. ولی حال با توجه به اینکه تکنیک پیش از اینترنت به وجود آمده، توییتر به وجود آمده، به اصطلاح فیسبوک و بعضی دفعات دیگه، ولی مردم ما فرصت کافی از این ندارند. تمام مردم از این نعمت بهره‌مند نیستند. همین حال در شهر کابل در بعضی جاها برق وجود نداره. و به اصطلاح اگر شما را خوانده بدیم ما هم دعا کردن بریم که برق نره و تا باشیم در شما در روشنی چیزایی که پیش ما به شریک بسازیم و به اصطلاح به شنونده خود را ارائه بکنیم. بله. اما تلاش هست. جوانان کوشش میکنند که حرفای نو جدید در شورای خود دارند. از لحاظ کیفیت یا کم‌نظر ضعیف هستند اما در کمیت خود حرفای نو دارند. برای مثال دختن ستاره بر پیراهن یا مثلا که امین شعر که رضا محمدی گفته الهی سحری میرسی و میدوزی ستاره ها را بر دکنه پیراهنم. دقیق بسیار جالب است و دقیق نوست. یا در بیت ما که داخل رسیدن که زدت ایس به بینی رسیدن حرف نو هست. مثلا زدت ایس به بینی رسیدن مستان و از قدر دفعه دیگه ما شیر مطانه چندیرازه نمیدونم که وقت مرا میگیره. یا مالیدن تن خسته شب بر پنجره استاد لطیف نازلی بسیار مقبول تصویر کرده و تصویر بسیار خود دارد و ایشون به متن خاص با تصویر جذب بر خواننده خود ارائه کرده. این چیزایی که دیده میشه. ولی او عظمت او بزرگی که دانشمندان قدیم داشتن فعلا نیست. به خاطر چی؟ برای که در افغانستان یک کمک وضع طوری است که یک تعداد ما در فوق‌العاده شرایط افراطی قرار دارن و یک تعداد هم در تفریط. یک تعداد در معراج زندگی هستن، از برج عاج به مردم خود میبینن، دنیا را از چشم عینک عاج میبینن. یک تعداد مردم به اصطلاح به سر خاک افتادن، نام شاوری بکده نداره ولی علاقه داره که بخونه. همین گپ قدیم شما شنیده باشید یا کسی که پیسه داره کتاب نمیخره و کسی که پیسه داره نداره به کتاب علاقه داره دسترسی به اون نداره. به این اساس اصلا مشکلات هست. یک واقعیت است. ببینید اگر کمک رو اون طرف سالا بریم بسیار پیش بریم اگر بسیار برخی دستمندهای بزرگی دیگه ما بدن امکانات مسافرت از یک جا به دیگر بسیار با آسانی داشتن. هیچ نوع مشکل مقابل رایشان قرار نمیگیره. کسی در فکر از این نبود که در شاید خود نام داره یا نداره. هر چیزی داشتن. باز کمی این طرف بیان همین سازه که من نام گرفتم استاد تلجفی که بهترین آثار دارن و او را در ایران به اصطلاح خداوندگار نصر میگن یا استاد حبیبی که عضو مجمع لغت عرب بود و شخصیت بسیار بزرگ بود و همین رقم استاد عبدالرحمن فضلات که در کمترین زمان بزرگترین مقاله را به زبان انگلیسی ترجمه میکردن امکاناتش داشتن ولی امکانات امروز بر نویسنده نیست. نویسنده ما یا به اصطلاح در بازار دکانداری میکنه یا مثلا در جای دفتر دولتی کار میکنه که کمترین معاش برشان داده میشه. او فرصت از این نداره باید کار بکنه یا تحقیق بکنه یا ریسرچ. و از این گذشته مشکلات بسیار مهم و سخت و به اصطلاح روانکشی که فعلا دیدن داره مسئله جنگ از در افغانستان و این بدترین پدیده هست. جنگ شاعر ما را، نویسنده ما را، محقق ما را، دانشمند ما را اگر در بیرون از کشور هستن حتی اگر شما هستن یا در هر کشور جایی که زندگی میکنن اگر در داخل افغانستان هستن نارام هستن، ذهن نارام هستن، روان پریشان دارن، با اصطلاح ذهن آرام ندارن، به یک اساس کمتر باشن مجال میسر میشه که بنویسن. اما بنازم باز هم نویسنده ما را که در همین شرایط در جنگ، در آتش، در نبرد باز هم نوشته میکنن، باز هم خلق میکنن. مهم نیست اگر با مو کیفیت کمیت بزرگ زمان نبود. علتش هم همین نباشتنی هایی که فعلا در اینجا جریان داره ولی تلاش هست و تلاش جریان داره. ما باور کامل دارم که جوانای امروزی ما خود به اصطلاح از دعوی طرف هستیم. جوانای امروزی ما شما را در تلاش بکنن، کار بکنن، این نقطه رفع میشه و این نیازی که مردم ما باید داره این تا حد انشاءالله برآورده خواهد شد.
من باور کامل دارم به این. بسیار عالی، تشکر. خب من میخواستم پیشنهادات شما را در مورد بهبود شعر و در کل ادبیات بپرسم که قسما شما ارائه کردین، اما اگر گفتنی بیشتر از این داشته باشین در این مورد هم میتونین اضافه کنین. تشکر دوست عزیز لیلا مجان، خود شما هم یک شاعر واجده هستید. خواهش میکنم. مقبول شما رو مرد شنیده میخوانم، ولی پیشنهاد مشخصی شاید دیده صلاحیت ما باشه، ولی ما هم استفاده میکنیم که یک وقت در افغانستان هر کتاب که به نشر میرسید کمیته بود که او ارزیابی میشود، بله میشود بله و بعد از او برای نشر سپرده میشود. و یا اساس هر چیزی که دل مردم میخواست کتاب نشر نمیشه، مثل بازار کتابخانه پشاور داره، ولی هر کس هر چیزی میرسه کنن در بازار کتابخانه پشاور چاپ میشه. دو وقت یک تاکید بود برای مسائل و می رقم انجمن نویسنده افغانستان بود که به این بخش نقد وجود داشت. هر اثر، هر شعر، هر داستان، هر درامه حتی اینجا خواندن شد. بعد از خواندن این مورد نقد بررسی قرار می گرفت یا به اصطلاح سرا و ناسرا می شد. مثلا بعد از او برای نشر سپرده می شد. من پیشنهاد میکنم که اگر امکان داشته باشه متوجه وزارت اطلاعات فرهنگ به این محسوس می‌کنیم که انجمن نویسنده افغانستان بار دیگر زنده شود. وزارت اطلاعات فرهنگ همه که ریاست نشرات در کتاب‌های ضخیم و بزرگ را به نشر می‌رسانند، اونا هم تلاش بکنه که این کتاب‌ها را به چاپ برسانند. من میشناسم نویسنده را که آثاری دارن ولی پیسه برای چاپ ندارن. من میشناسم نویسنده را که آثار خوب را خلق کردن، هم در شعر، هم در داستان، حتی درامه‌های خوب نوشته کردن، اما پول نداره که چاپشون کنه. خود ما هم یک از نوع آدم‌های هستیم که سه کتاب برای نشر آماده دارم ولی پول ندارم که چاپش کنم و من عادت دارم که هرگز دروازه کف تخت نمی‌کنم، هرگز دروازه کدام تجار بقلباب نمی‌کنم که برادر یک چند کتاب آماده که من اثر خود چاپ می‌کنم. به این اساس این یک به اصطلاح نان می‌دانید یا هر فرهنگ افغانی که می‌دانید که مورد اکثریت نویسنده‌های سوری در افغانستان با هم صورت مواجه هستند. اگر وزارت اطلاعات فرهنگ ریاست نشرات دوباره احیا بکنه، بازسازی بکنه، در اینجا افراد خبره، افرادی که صلاحیت دیدن یا تاثیر از هر دیدگاه داشته باشن و امکان داره که نویسنده مراجعه بکنه آثار خود به اینجا ببرن. حتی مؤسسات مختلف در افغانستان فعلا در بخش نشرات کار میکنن، اینا در برنامه‌های مختلف را سر بگیرن. مثلا به هر مناسبت میتونه که مشاعره را برآورن و جوایز را در نظر بگیرن، جایزه بگیرن، آثارشون به نشر برسد، کتاباشون چاپ بکنن، مجموعه مقالاتشون چاپ بکنن، مجموعه اشعارشون چاپ شود. این راه‌هایی است که برای نویسنده ما هم جان میده و هم تا حد یک کمک میشه برایشون که آثارشون چاپ شود و در پالی ملت ما، مردم ما، اونایی که توان خریدن یک کتاب نداره شاید برایشون ارزان عرضه شود. حتی میتونه که بعضی مؤسسات این کتاب‌ها را از وزارت فرهنگ یا از مؤسسات نشریاتی خریداری بکنن، در دو قریب بر مردم توضیح بدن که مردم ما از این استفاده بکنن تا مردم ما از تاریکی سیاه بی‌سوادی بیرون برآیند. به نظر من این پیشنهادات بسیار پیشنهادات عالی. در آخر میخوایم که از شما در قسمت جوایز و تقدیرنامه هایی که حاصل کردین کمی صحبت بکنین. شما در سال 2014 یک جایزه مطبوعاتی به دست آوردین از طرف ریاست جمهوری. در این قسمت اگر صحبت کنین و جوایز دیگه که حائز شدین. بله، بسیار تشکر. سال گذشته ما یک به اصطلاح ایوارد میگه، به اصطلاح یا هر چی برش میگه، از طرف رئیس جمهور کرزی برای ما و ایده زیاد نویسنده که در داخل و خارج کشور بودن برای مدادات شد. بنابراین این سلاح‌های مطبوعاتی هر چی بود واجب گذشته. ما جایزه اول مطبوعاتی در شعر هم گرفتیم در زمان گذشته و جایزه دوم در اثر تحقیقی گرفتیم در زمان گذشته. در سال کتابی که نویسنده و شاعر قرن 14 برای من استفاده بوده به مناسبت سمینار بین المللی میلاد نبی صلی الله علیه و سلم از مرکز تحقیقات علوم اسلامی افغانستان چاپ شد. این کتاب به زبان عربی هم ترجمه شده. جایزه دوم گرفتم و همچنان در بی‌بی‌سی که کار می‌کردم در درامه‌نویسی 3 ایوارد گرفت. نوشته ما
که از طریق رادیو به نشر رسید. بسیار زیاد تشکر جناب کمال الدین مستان، شاعر، نویسنده و پژوهشگر افغان و ژورنالیست برجسته. خدا گلستان شعر همیشه با حضور بزرگان مثل شما شاداب نگه دارد. از حضور پرنورتان در برنامه سپاس داریم. ممنون از زحمت که کشیدین و لحظات با شنوندگان برنامه بودین. ما هم از شما تشکر میکنم و مجان عزیزی همچنان از همکارای تکنیکی شما که ما درد میکنم که اونا لطف میکنن، مشکلات رو تحمل میکنن و همچنان از شنونده محترم که حرفای ما رو یا درست یا هر چیزی با حوصله‌مندی شنیدن. از همه شما تشکر میکنم.